سلام، به استانبول آشپزی خوش اومدید. امروز میخوایم کباب برگ درست کنیم. خب برای کباب برگ از فیله گوساله، راسته گوسفند یا فیله گوسفند استفاده میشه. امروز براتون با فیله گوساله این نوع کباب رو درست میکنم. خوشمزه ترین کباب برگی که خوردید کجا بوده؟ لطفاً توی کامنت ها بنویسید. اگه تا الان ویدیو رو لایک نکردید برای حمایت از من لایک کنید. یادتون نره کانال من رو سابسکرایب کنید. اول از همه بگم که گوشت رو بذارید داخل فریزر تا کامل منجمد بشه. بعد از فریزر در بیارید، بذارید داخل یخچال تا باز بشه. با این کار گوشت در اصطلاح بیات میشه و نرم میشه. در اصطلاح به این کار میگن پنبه‌ای کردن گوشت. این گوشت هنوز یکم دیگه باید بگذره تا به حدی برسه که چاقو برشش بده. تا اون موقع من مواد مرینیتش رو درست میکنم. مرینیت این مدل کباب خیلی ساده است. من پیاز و سیر رو اینجوری رشته‌ای خرد میکنم. زعفرون دم کرده رو بهش اضافه میکنم. به به چه رنگ و عطری داره این زعفرون. نمک در حدی که شیرینی پیاز رو بگیره بهش اضافه میکنم. فلفل سیاه رو هم به خاطر اینکه گوشت رو نرمتر کنه و عطر بهتری بهش بده اضافه میکنم. در نهایت بهش روغن زیتون اضافه میکنم. حالا اینجوری خوب با هم مخلوط میکنم. حالا برگردیم سراغ گوشت که یخش بیشتر باز شده. اول باید این چربی ها رو جدا کنم چون کباب برگ اصلا چربی نداره. خیلی راحت اینجوری چربی هاش رو جدا میکنم. کار بعدی که باید انجام بدم جدا کردن سر فیله است. طرف دیگه فیله یه حالت پرده مانند داره. اون رو راحت با دست جدا میکنم. بعد اینجوری با انگشت فرو میکنم بین شکافی که روی فیله هست تا سر فیله کمی جدا بشه و بعد با چاقو آروم آروم برش ایجاد میکنم. دقیقاً طرف مقابلش هم هست. با همین روش اون رو هم جدا میکنم. اینم از فیله خالص گوساله. بازم چربی اگه داره ازش جدا میکنم تا فیله کاملا بدون چربی بشه.
خب نگاه کنید عزیزان، اینجای فیله یه لایه پوست داره. راه درستش اینه که من فیله رو جوری که پوستش به تخت کار باشه بخوابونم. از این نوک فیله یه برش با چاقو بزنم و پوست رو محکم بگیرم و چاقو رو با زاویه 45 درجه فشار بدم و همزمان پوست رو بکشم تا پوست کامل در بیاد. اما این کار خیلی کار سختیه، نیاز به تجربه داره. روش ساده تر برای کندن پوست فیله اینه که فیله رو اینوری کنم. از اینجایی که پوست شروع میشه چاقو رو میدم زیر پوست و همینجوری که چاقو رو به بالا میکشم به جلو هم میبرم و پوست خیلی راحت از گوشت جدا میشه. همین کار رو اینقدر تکرار میکنم تا همه پوست جدا بشه. اینم از فیله گوساله خالص بدون چربی. این قسمت سر فیله و چربی‌هاش میمونه که بعداً با اینا کباب میزنم و ویدیوشو میذارم براتون. اینا رو فعلا میذارم کنار. برای درست کردن کباب برگ اول باید فیله رو از وسط نصف کنم. چاقو رو برای این مرحله حسابی تیز میکنم چون تیز بودن چاقو توی این مرحله خیلی مهمه. با کف دست روی فیله فشار میارم و برش نازک با ضخامت یکسان میزنم. حالا از یک زاویه دیگه دوباره ببینید. فشار میارم و برش نازک با ضخامت یکسان میزنم. یک بار دیگه از این طرف دیگه هم ببینید. فشار میارم و برش نازک با ضخامت یکسان میزنم. بریم برای مزه‌دار کردن ورقه های گوشت. دونه دونه با حوصله همه جاشو به مواد مرینیت آغشته میکنم. روش رو میپوشونم، میذارم تا برای حداقل 3 ساعت توی یخچال تا استراحت کنه. ورقه های گوشت رو که از مواد مرینیت خارج میکنم دقت میکنم بهش پیاز یا سیر نچسبیده باشه. اگر بود جدا میکنم. با پشت چاقو شروع میکنم به کوبیدن روی گوشت.
نگاه کنید گوشت چه حالتی پیدا میکنه بعد از این کار. خب حالا میخوام برش بزنم. کاری که میکنم اول به اندازه 4 انگشت برش میزنم، دوباره 4 انگشت برش میزنم، حالا 3 انگشت برش میزنم. حالا باید کباب رو سیخ بگیرم. خیلی آروم و با دقت رشته های گوشت رو با دست میگیرم و سیخ رو از وسطش رد میکنم. برمیگردونم که ببینم درست سیخ رو از وسط گوشت رد کردم یا نه. میرم سراغ 4 انگشت دوم. حالا قسمت سوم. و در نهایت قسمت آخر. حالا با کف دست روی کباب فشار میارم تا ضخامت همه جاش یکسان بشه. با طرف تیز چاقو ضربات آروم روش میزنم تا برش‌های خیلی ظریف روش بیفته و کناره‌هاشو با ضربه‌های محکم از کباب جدا میکنم که صاف و مرتب بشه. و اگر این کارو نکنم کناره‌های نازک کباب روی حرارت میسوزن. یه بار دیگه انجام میدم ببینید. برای پختش حرارت باید زیاد باشه. منقل الان خیلی حرارت داره. چون گوشت نازکه باید سریع بپزه. اینجوری آبدار میمونه. چون گوشت از سیخ آویزون میشه، من یه چیزی میذارم زیر سیخ که گوشت به منقل نخوره و نسوزه. یه مقدار که روی حرارت موند برش میگردونم و همین کار رو تکرار میکنم. همینجوری که کباب میپزه با چرخوندن ما هی صافتر میشه. اینم از کباب برگ. خیلی آبدار و خوشمزه و باحال. تست کنم ببینم چقدر پخته. همینجوری که میبینید گوشت عالی پخته شده و خیلی آب داره. امیدوارم خوشتون اومده باشه. نوش جان.